الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء سی آخرین جزء قرآن است. الله جل شانه می فرماید از چی اینها می پرسند؟ عما یتساءلون عن النبأ العظیم. از خیلی روز، از خبر خیلی بزرگی اینا میخوان بپرسن و گلایه میکند الله جل شانه که من چی برای شما ندادم؟ الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا. یکی اینها را قبول ندارید؟ زمین، آسمان، غله ها، سبزی ها، نعمت ها، کوه ها و آسمان، بارش، اینا همه چیزا را شما میبینید، قبول نمی کنید. فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا. امروز دیگه عذاب من را بچشید، دیگر چیز را بر سرتان اضافه نمی کنم. اما متقین ان للمتقین مفازا حدائق و اعنابا. تمام نعمت های زیبا را برای متقین اینجا ذکر کرده و روز قیامت آنهایی که قبول نکردن حسرت خواهند خورد. و یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. کاش که ما خاک بودیم به این روز گرفتار نمی شدیم. در آن روزی که یوم یقوم الروح والملائکه صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. سورة نازعات، فرشته هایی که به سختی روح کفار را میکشند، خدا قسم میخورد و روح مؤمنان را به نرمی میکشد. حول قیامت و بلند شدن بعد از موت که همه حق هستند، الله جل شانه قسم میخورد که اینا همه حق هستند، اینا را قبول بکنید. ذکر موسی علیه السلام را با فرعون که خداوند متعال او را فرستاد، ذکر او را کرده که الله جل شانه به نقبول کردن فاخذه الله نکال الاخره والاولى فاما من طغى وآثر الحیات الدنیا فان الجحیم هی المأوى. کسی که آخرت را پشت گذاشت و قبول نکرد حقیقت را، خداوند متعال اونا را به جحیم فرستاد. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى. گروه دوم که نفس خود را حفاظت کرد، خواهشات را دور انداخت، خدا را راضی کرد، فان الجنة هی المأوى. سورة عبس، ناراحت شدن. عبدالله بن ام مکتوم که پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم آمد و ایشان با وقتی نشسته بودند و داشتن صحبت میکرد، میخواست اونها را بفهماند، ولی عبدالله بن ام مکتوم نفهمید که رسول الله صلی الله علیه وسلم مصروف چی هست. صدا کرد که من را یاد بده، باز صدا کرد. رسول الله صلی الله علیه وسلم ناراحت شد. الله خواست بفهماند که طالب حقیقی را رد نکن. اون کسی که مخلص است و خود را از خود میداند، اون را چرا از خود نمی کنی؟ حق اولی از اینها است. و بعد خداوند متعال ذکر حول قیامت را یاد می کند. فاذا جاءت الصاخه یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه. اون روز سختی که می آید که هر یکی از دیگری فرار می کند، اون روز خیلی سخت است و اون روز خداوند متعال کافران را به جهنم و مؤمنان را به جنت خواهد برد. سوره تکویر، جمع کردن یعنی پیچاندن. اذا الشمس کورت، وقتی آفتاب بینور می شود، ستاره ها از بین می رود، کوها به حرکت در می آید، آنگاه خداوند متعال سوال خواهد کرد به ای ذنب قتلت. اون دخترانی که زنده به گور می شدن، اونا چی گناه داشتن؟ و ما صاحبکم بمجنون. این دوست شما، برادر شما یا پیغمبر شما یا نبی شما که من برای شما فرستادم، این مجنون نبوده. این کتابی را که فرستادم، این هو الا ذکر للعالمین و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. می شود آن چیزی که الله میخواد، آن چیزی که شما میخواهید آن نمی شود. مقصد سورت انفطار را اینجا ذکر می کند که منظر مهیب آخرت در آن حالتی که خیلی سخت و مصیبت و دشوار خواهد بود. علمت نفس ما قدمت و اخرت. آن نفسی که چی چیز را پیش کرده است، انسان ها چی چیز را جلوی خود گذاشتن، آن را خواهند دید روز قیامت. شکایت محبت را خداوند متعال می کند. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک. در بهترین حالت تو را آفریدم، چرا مرا نافرمانی می کنی؟ اقوال و اعمال و افعال را درست کن برای روزی که یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ لله. آن روز امر و حکومت و در دسترس، همه چیز در دسترس الله می باشد و تو هیچ چیزی را نخواهی در دستش. سورة مطففین خلاصش در وصول حق
آنها حق خود را کامل می گرفتند، اما برای دیگران وقتی حق می دادند اونا را در کیل و در میزان کمی و بیشی می کردند. الله می فرماید ویل للمطففین. چطور روبرو خواهد شد این انسان ها در پیش خداوند متعال یوم یقوم الناس لرب العالمین، که وقتی انسان ها پیش خدا جلو می شوند کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا یکسبون. نقطه های سیاه بر دل انسان می شیند وقتی گناه و معصیت می کند و این کسب را اگر بیشتر به این گناهان بپردازد خداوند متعال قلبش را سیاه می کند. اما این الابرار لفی نعیم. از سوی دیگر انسانهای نیک در نعمت ها هستند. انسانهای نیک یسقون من رحیق مختوم ختامه مسک. اما اونهایی که جرم کردند ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون و اذا مروا بهم يتغامزون. اونهایی که در دنیا بر مسلمانان مسخره می کردند و بد و بیراه می گفتند و بر سر اینا می خندیدند. فاليوم الذين امنوا من الكفار يضحكون. روز قیامت مؤمنان خندان و اونها گریان به اونها نگاه خواهند کرد. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. خلاصه سوره الانشقاق سختی قیامت را خدا ذکر می کند. زمانی که دو گروه جلو می شوند. فاما من اوتی کتابه بیمینه. اونهایی که به دست راستشان کتاب به دست راستشان می رسد فسوف یحاسب حسابا یسیرا و ینقلب الى اهله مسرورا. و اما گروه دیگر بدبخت و اما من اوتی کتابه وراء ظهره فسوف یدعو ثبورا و یصلی سعیرا. اونها در خیلی بدبختی و در ذلت اعمال نامه رو به دستهای چپ خواهند گرفت. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون. مگر اونهایی که ایمان و اعمال صالحات داشتند برای اونا خداوند متعال اجر بی پایان میدهد. سوره البروج ذکر اصحاب اخدود اینجا آمده که 70 سال قبل از ولادت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بادشاه ظالمی به خاطر یک غلامی که ایمان آورد به الله و سعی کرد که او را بکشد نتانست، او از ایمان برگردد برنگشت. تمام قوم ایمان آوردند. قوم برایش خدی و اخدودی درست کرد، چاله درست کرد و همه را اونجا انداخت، آتش روشن کرد. اینا گناهی نداشتند. و ما نقموا منهم الا یؤمنوا بالله العزیز الحمید. فقط به الله ایمان آورده بودند، به خاطر همین این ظلم را سرشان میکردند. گرفت الله سخت است. خداوند متعال فرعون و ثمود را که تکذیب کردن و آنها را ذکر کرده که الله عذابش را بر سر اینها احاطه کرد. والله من ورائهم محیط و بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ. سوره طارق الله قسم به ستاره های روشن یاد می کند. فرشته های نویسنده اعمال و حفاظت کننده بر انسان مسلط است. فلینظر الانسان مما خلق. انسان فکر کند که از چه چیزی پیدا شده است. انسان فکر کند که از چه چیزی پیدا شده است. این قرآن انه لقول فصل و ما هو بالهزل. این شوخی نیست، این حقیقت است. حقیقت را بدانید. فمهل الکافرین امهلهم رویدا. خداوند متعال برای کفار مهلت خیلی کمی داده است. سوره الاعلی تسبیح الله است که او اعلی و بلند است و خداوند متعال اینجا انذار پیدایش و رویانیدن را ذکر کرده که خداوند متعال چطور انسانها را و این پیدایش و خلقت انسانها را چطور پیدا کرده است. الله بیان می کند و بعد می فرماید فذکر این نفعت الذکرى. اون چیزی که برای شما نفع می رساند یاد دهانی و خواندن قرآن. قد افلح من تزکا. اون کسی رستگار شد که خود را تزکیه و تصفیه کرد. والآخرة خیر و ابقا. آخرت برایت بهتر است و زندگی آخرت بهتر است. آسانی حفظ قرآن اینجا ذکر شد. سوره الغاشیه ذکر قیامت است و حالات مجرمین، حالات و نعمات مؤمنین. دلائل قدرت الله است. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت و الى السماء كيف رفعت و الى الجبال كيف نصبت. خداوند متعال ذکر می کند ببینید آسمان ها را، ببینید خلقت شترها را، ببینید این زمین را که برایتان پهن کردم. فذکر انما انت مذکر. یاد دهانی کن که تو یاد دهانی کننده هستی برای اینها. سوره الفجر والفجر وليال عشر والشفع والوتر. اینجا قسم یاد شده بر 10 شب و فجر ذی الحجه که بدان بدی و خوبان خوبی خود را خواهند دید. اما اون انسان هایی که الله می فرماید ان ربک لبالمرصاد. خداوند متعال در رصد است. اون انسان هایی که برایش نعمت برسد و مال برسد و دنیا برسد فیقول ربی اکرمن. خدا من را اکرام کرده. و وقتی مصیبت و حالات و تکلیف را ببینن فیقول ربی اهانن. بر من مصیبت و حالات اومده. الله می فرماید یا ایتها النفس المطمئنه. انسان هایی که خدا را ناراحت نکردید و خدا را راضی کردید ارجعی الى ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اونا راضی و خدا از اینها راضی، در بندگان خدا و در جنت
رحمت خدا خواهند داخل شد. سورة البلد الله جل شانه قسم یاد می کند به شهر مبارک مکه مکرمه، به شهری که رسول الله صلی الله علیه و سلم در آن بوده. یحسب الانسان ان لن یقدر علیه احد، انسان فکر می کند که هیچ کس بر اون قادر نیست و انسان فکر می کند که کسی او را نمی بیند. احسانات را خدا بیان می کند. الم نجعل له عینین و لسانا و شفتین، بعد خدا بیان می کند ثم کان من الذین آمنوا و تواصوا بالصبر و تواصوا بالمرحمه، اونایی که وصیت به حق و وصیت به صبر و وصیت به رحمت می کنند، مردمان را دعوت می دهند. اولئک اصحاب المیمنه، اینا نیکان هستند و اینا خدا جویان و خدا پرستان هستند. سورة الشمس باز هم خدا قسم یاد می کند که رستگاری در تقوا و در تزکیه و در اصلاح انسان است و اون انسان هایی که این را قبول ندارند و قد خاب من دساها، خداوند متعال این انسان ها را بارها مثل قوم ثمود و عاد اینها را فدمدم علیهم ربهم بذنبهم فسواها ولا یخاف عقباها. سورة اللیل باز هم خداوند متعال قسم یاد می کند ان سعیکم لشتا، سعی شما و دویدن شما در دنیا مختلف هستند، هر کس به سبک خودش سعی می کند و می دود. شخصی که مال داد، شخصی را که خداوند متعال مال داد و تقوا داد و او را و سخن خوب را از خود کرد و او قبول کرد، خداوند متعال او را رستگار کرد. و کسی که زیاد می ترسد الذی یؤتی ماله یتزکا، مال خود را در راه خدا داد، مثل ابوبکر صدیق که بلال رضی الله عنه را خریدار کرد. این سوره را سورت ابوبکر می گوید. خداوند متعال این آیه ها را در شأن او نازل کرد. سورة الضحى انتهای محبت را خداوند متعال با رسول اکرم صلی الله علیه و اظهار می کند ولسوف یعطیک ربک فترضی، خدا اون چیزی را که تو خواهی به تو داد تا تو را راضی کند. اظهار رضای خداوند متعال در سه امر الله برایش فرمود که این سه امر من را اطاعت کن. فاما الیتیم فلا تقهر، وقتی یتیم آمد او را رد نکن. و اما السائل فلا تنهر، سائل را رد نکن، بر یتیم قهر نکن. و اما بنعمت ربک فحدث، تحدیث نعمت من را بکن. سورة الانشراح واقع شق صدر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بار دوم اینجا ذکر شده و منزلت وی صلی الله علیه وسلم تسلی داد به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که ناراحت نباش. فان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا، اون خدا حتما بر سر تو یک مصیبت آورد دو آسانی میارد، یک تکلیف آورد دو آسانی میارد. مصیبت را نبین، اما در مقابلش خداوند متعال وقتی انعامات و درهای احسانات رو باز میکند اون را نگاه کن. اینجا سورت تین را ذکر میکند که 4 نوع قسم را خداوند متعال یاد میکند که لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان را در بهترین حالت پیدا کرده و بعد پیری میاد و طاقت از بین رفته زیبایی به انتها میرسد. ثم رددناه اسفل سافلین، به آخر میرسد مگر اون انسان هایی که الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون. سورة العلق 5 آیه این سوره را در غار حرا خداوند متعال در بدو وحی خداوند متعال بر سر رسول اکرم صلی الله علیه و آله نازل کرد. اقرأ باسم ربک الذی خلق. و تمرد ابو جهل که وی صلی الله علیه و سلم را به حرم نمیگذاشت و الله میفرماید اگر باز نمیاد لنصفعا بالناصیه، این را ناصیه گرفته میکشم و این را دور میاندازم. بگذار این حماقت و جهالت اینها را و به من سجده کن تا در قربم باشی. سجده نعمتی بزرگی است برای قرب الله. سورة القدر در شب قدر و عظمت آن که شبش از عبادت 1000 شب بهتر است، یک شب عبادت از 1000 شب عبادت بهتر است. نزول قرآن از لوح محفوظ به آسمان دنیا در یک شب خداوند متعال نازل کرد. سورة البینه مشرکین مثل یهود و نصارا ذلیل خواهند شد. ایمان و اعمال صالحه اولئک هم خیر البریه، کسانی که نمیارن کفر و شرک اولئک هم شر البریه، اینا بدترین انسانهای کره خاکی هستند. به طور خصوصی صحابه کرام را الله فرمود رضی الله عنهم و رضوا عنه، اینا در بهشت همیشه هستند، خدا از اینها راضی است. ذلک لمن خشی ربه، این برای کسانی است که از خدا میترسد. سورة زلزله آمد قیامت را که سختی های آخرت را و اخرجت الارض اثقالها، اون روزی که زمین همه ثقل خود را یعنی خزانه های خود را بیرون میکند. به خاطر این مال گناه میکردید، به خاطر این مال قتل میکردید، من همه را جلوی شما کردم، کسی نیست که اون را بلند کند و بگیرد. لذا بدانید که ذره خیر یرا و ذره شر یرا، یک ذره خیر کردید خواهید دید و یک ذره شر کردید آن را هم خواهید دید. سورة العادیات قسم به اسبهای دونده که خدا
خداوند متعال میفرماید به ما فهمانده که از پای خود را به خطر انداخته حفاظت مالک خود را میکند. اسب را وقتی شما پرورش میدید اون میدود تا مالک خود را حفاظت بکند و برای حفاظت مالک خود میدود، مگر انسان نعمتهای الله را خورده و فراموش میکند و ناشکری میکند. باید بترسیم از روزی که و حصل ما فی الصدور، اون چیزی که کردیم اونا را همه را خدا بیرون میکند. ان ربهم بهم یومئذ لخبیر. خداوند متعال این را به ما فهمانده اون چیزی که در سینه هاست همه را خداوند متعال بیرون خواهد